Bismillahirrahmanirrahim. Let us prepare chair balance for the second example. Initially, of course, we made the journal and then we made it as ledger, right? Now it is the time to extract the data from the journal, from the ledgers, and prepare the chair balance, right? So here I have drawn the format of the chair balance. So we can extract the data from the ledgers and just put it in the chair balance, right? So first of all, let us go for the first account. First account is fixed asset account. fixed asset account بالانس کردنش در کدام سایت است؟ در طرف کردیت است. اینجا باید در دبت چیشه ریکارد شد. درسته؟ یعنی من در طرف دبت ریکارد میکنم که fixed asset. fixed asset بالانسش چند است؟ هر چی که بالانسش بود اینجا چی میکنیم؟ ریکاردش میکنیم. درست است؟ بالانسش چند است؟ بالانسش 4 لک. ایره ریکارد میکنیم 4 لک. ببخشید چند است بالانسش؟ 4 لک. 4 لک ریکارد میکنیم. کپیتال است کنین بالانسش در کدام سایت است؟ این طرف دبت. اینجا در کجا ریکاردش میکنیم؟ باید اینجا در دبت است، در تریل بالانس باید در کردیت ریکارد شد. چند است؟ یام 4 لک. یام 4 لک. یام 4 لک. اینا رو میریم ایره 4 لک از ایرم ریکارد میکنیم. و اینجا میریم بالانس کپیتال هم ریکارد میکنیم. ایرم چند ریکارد میکنیم؟ 4 لک. خوب است. یام ریکارد شد. بعد از کپیتال چی است؟ پرچیز است. پرچیز بالانس کردنش کدام سایت است؟ در طرف دبت کردیت. و اینجا باید در چی ریکارد شد؟ باید در دبت ریکارد شد. درست است؟ میریم در دبت ریکارد میکنیم. نشته میکنیم پرچیز. بالانسش چند است؟ 1.40. نه 1.45 نبود. بالانس چند بود؟ بالانس پرچیز ما 39,000. 39,000 پر چی میکنه اینجا؟ ریکارد میکنه. بعد از پرچیز اکانت دوم چی است؟ کش اکانت است. یک بار چک کنیم که اشتباه نشده. بله نه پرچیز اکانت و کش. کش اکانت بالانسش چند است؟ کری داونش هست 6,000. طرف کردیت است باید این یک ریکارد شد در دبت ریکارد شد. درست است؟ نشته میکنیم کش بالانسش چند هزار؟ 6,000. این بالانس رو میره نگیرین که 25,000 بگیرین. بالانس کدام بالانس بگیرین؟ بالانس که در اینجا در مقابل کری داون ریکارد شده. درست اشتباه نکنین. پرچیز ریتون بالانسش در کجاست؟ در طرف دبت باید در کردیت چیشه ریکارد شده. پس اینجا ریکارد میکنیم که پرچیز ریتون. پرچیز ریتون چند است؟ پرچیز ریتون پرچیز ریتون ما هست 15,000. درست است؟ یه چی میکنیم؟ ریکارد میکنیم. پرچیز ریتون بالانس هم ریکارد. میریم طرف اکانت بعدی. میگیریم سیلز اکانت. خوب است. سیلز اکانت بالانسش در کجاست؟ در طرف دبت است. باید در چی ریکارد شود؟ باید در کردیت ریکارد شود. درست است؟ سیلز اکانت بالانس سیلز اکانت چند است؟ سیلز اکانت بالانسش چند است؟ 55,000. 55,000 ریکارد. بعد از پرچیز بعد از سیلز برو طرف سیلز ریترن. سیلز ریترن بالانسش در کدام سایت ریکارد شده؟ در طرف کردیت. اینجا باید در کجا ریکارد شود؟ در طرف دبت. درست است؟ نوشته میکنیم سیلز ریترن. سیلز ریترن بالانسش چند است؟ سیلز ریترن بالانسش 20,000. درست است؟ 20,000 پر باید اینجا ما برای ریکارد کنیم. بعد از سیلز ریترن میریم اکانت های بعدی را. اکانت ریسیبل میگیریم. اکانت ریسیبل بالانسش در طرف کردیت است. اینجا باید در دبت ریکارد شود. چند است بالانسش؟ 25,000. درست است؟ اینجا نوشته میکنیم که اکانت ریسیبل بالانسش چند بود؟ 25,000. درست است؟ از 25,000 اینجا چی میکنیم؟ ریکارد میکنیم. اگر اشتباه نشده باشه 25,000. درست است. میریم طرف اکانت پیبل. بالانس اکانت پیبل در طرف کدام است؟ کاری داونش طرف دبت ریکارد شده. اینجا باید در کردیت ریکارد شده. چند است؟ 20,000. درست است؟ اینجا چی میکنیم؟ ریکارد میکنیم. درست است؟ پس اینجا نوشته میکنیم که اکانت پیبل. اکانت پیبل بالانسش چند داره؟ 20,000. درست است؟ میریم طرف اکانت باقی مانده. بعد از اکانت پیبل اکانت پیبل ریکارد کردیم. دیگه کدام چیزی باقی نمونده. یک اکانت مجموع چند اکانت شد؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اگه اشتباه نکرده باشیم ببینید که دو طرف مساوی یا نامه. اگر مساوی آمد به این معنی که بالانس های ما چی است؟ درسته. اگر نامد به این معنی که در کدام جای چی کردیم؟ اینجا اشتباه کردیم. درسته؟ دوباره اینا توتال میکنیم. پیدا میکنیم که چند است. 4 لک جمع 39. 4 لک 39. 4 لک 39 جمع 6,000. 4 لک 45. 4 لک 45 و 25 میشه 4 لک 70. 4 لک 70 امروی چی اضافه شد میشه چند هزار؟ 4 لک 90,000. درست است؟ 4 لک 90 به این سایت. این سایت سعی کنیم که چند است. 4 لک جمع 15. 4 لک 15. 4 لک 15 میشه 4 لک 70. 4 لک 70 و 20 میشه چند هزار؟ 4 لک 90,000.
پس این سایت ما 4.90 شد. دو سایت 4.90 به این معنا که ترید بالانس ما صحیح است، به این معنا که ژورنال لژر ما همچنان چی است؟